خدایتون برکت بده. سپاس فراوان که اجازه دادین فیلم بگیرم. سشیر چی؟ نه خب نه خیلی شوربایی بذاری توی یخچال چی باش میگم؟ نه من تو یخچال میذارم ولی بس ترشی حلوا دو کیلو میده. آیون زرفان نیم شما که میخواید شما رو کنید. الان بیستم نگیره بس خوبه؟ سمن هم خوب تو درست خوبه زردیه با این باید خوب این شیر انگوش من نیست ما این آقا انجیر کیلویی چنده؟ 600 کدوما؟ اینا. اینا خوب نیست اونا 650 ها 650. من میگیری یا نه؟ بله خدا خیره بگیرم اشکال نداره. چه اشکالی؟ مرسی ممنونم. خیلی کما فیلم گرفتی خدایتون برکت بده. سپاس فراوان که اجازه دادین فیلم بگیرم. من شما هم همینجا متشکرم.
بفرما محصولات ببین ببرید چنده؟ کیلویی 200 تومن. 1 کیلو هست، نیم کیلویی کم هست. حق نداره. اون 25 اون خشخاشیه. یکی سبزی دست یکی سیب زمینی پیشرفت کرده. شما گوشتی هم داشتی؟ آبجی گوشتی سرخ شده؟ شهرستان از کجا تشریف آوردید؟ از شهرستان خارج. مال خود کرمان این پر؟ بله. مال خود کرمان؟ استان کرمان. ما رو فکر می‌کنم.